عرض سلام و درود خدمت تمام بندگان عزیز، امیدوارم در هر کوشه و در هر جای هستید خوش و صحتمند سر حال باشین و عیدتان مبارک باشه. پارسال به نسبت شیوع ویروس کرونا یا کووید 19 هموطنان عزیز ما نتوانست این ماه پربرکت را به خوبی و خوشی سپری نماید و امسال به خاطر حادثه المناک لوگر و حادثه غم‌انگیز دشت برچی مردم ما را به گلیم غم نشاند. مردم متاسفانه مردم ما نتوانست که این خوشی و خوشحالی را به خوبی سپری کند. امروز ما آمدیم تا بند قرغت و از اینجا برای شما گزارش جمع آوری نماییم و بعضی همشهریان ما قرار هست که پیام تبریک عیدشان را خدمت شما ارائه نماید. از اون با ما همراه باشین تا پایان ویدیو ما را بیننده باشین. تشکر از همراهیتون. در قدم نخست فرا رسیدن عید سید فطر را خدمت تمام مسلمانان جهان به خصوص مردم رنجیده افغانستان تبریک و تهنیه عرض میکنم. متاسفانه در جریان ماه مبارک رمضان حوادث خونینی از جانب تروریستان بالای مردم ما اهمال گردید که از جمله میتوان از حادثه تروریستی ولایت لوگر و حادثه تروریستی بالای مکتب سید الشهدای غرب کابل یاد نمود. تروریستان باید بداند با همچو اعمال زشت و پلیدانه خیش نمیتواند اراده مردم ما را در مقابل کسب علم و دانش سست سازند. در شرایطی که افغانستان بیشتر از هر زمان دیگر به صلح نزدیک شده است، تقاضا و خواست ما از تمام گروه های تروریستی به خصوص گروه طالبان این است تا به میز مذاکره برگشته و زمینه یک آتش بس دائم و ختم جنگ در کشور فراهم گردد. نخست فرا رسیدن عید سید فطر را به ملت جهان اسلام و مخصوصا ملت غیور و سلحشور افغانستان تبریک میگویم. ما در ماه رمضان شاهد حادثات خونین در ولایت های مختلف افغانستان بودیم، از جمله حادثه ولایت لوگر و حادثه غرب کابل که در مکتب سید الشهدا رخ داد. یک حادثه بسیار دلخراش بودن که ده ها تا از خانواده های ما در ماتم غم نشستند و برای شهدای این حادثه بهشت برین و برای زخمیان این حادثه شفای عاجل از الله متعال خواهانیم. ما از گروه طالبان میخواهیم که سه روز میخواهیم که بر تداوم آتش بس خود دوام بدهد و سه روز عید برای مردم افغانستان کافی نیست. امیدوار هستیم که این آتش بس به طور متداوم ادامه یابند و امیدوار هستیم که مذاکرات صلح در وقتی حساسشان رسیده و این و توجه روی مذاکرات صلح گردد، یک افغانستان با ثبات و صلح بر منافع مردم و کشورهای منطقه خواهد بود. پیام ما برای مردم افغانستان این است که از نظام جمهوری، قانون اساسیشان، از حکومت، از نیروهای امنیتیشان حمایت نماید و نیروهای امنیتی حافظ مردم و حافظ کشور است و یک حکومت باثبات میتواند بر منافع افغانستان، بر منافع منطقه باشد. ما در آستانه عید سید فطر قرار داریم. نخست از همه عید سید فطر را به تمام ملت جهان خصوصا به مردم افغانستان تبریک و تهنیه عرض میکنم. گرچند که در این روزها ما گواه عملات خونین در شهر کابل بودیم که از جمله مکتب سید الشهدای دشت برچی که واقعا مردم افغانستان را در خون نشان در ماه مبارک رمضان، رضا ما از دولت جمهوری اسلامی افغانستان خواهشمند هستیم که تلاش های صلح را زیادتر نموده تا مردم افغانستان در یک صلح و آرامشی کامل و سر ببرد و خواهش ما از برادرای ناراضی ای است که بیاین در افغانستان یک صلح دائمی دست پیدا کنیم. ما مردم افغانستان را بیش از این در خواب خون نکشاند. مسلمان کشی بس است. با احترام. خب از بود گزارش امروزی ما در مورد عید سید فطر برای شما گزارش ما را نمودیم و خوشحال هستم که با ما تا این لحظه بودین و ما را بیننده هستین. تشکر عزیزان، جور صحتمند باشین، نیام با کامتان سلامت باشین.